درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر عمر گرامی هستم با 67مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان و داستان سیاوش رو پی گرفتیم. این 24مین قسمت از داستان سیاوش هست. میریم پیش پدر عمر تا ادامه داستان از زبان ایشون بشنویم. پدر عمر، درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین به روان و فروهر فردوسی بزرگ و بر سخنسرایی که در گرماگرم تاراج ضحاک و افراسیاب‌های زمان خود که ترکان و تازیان بودند یک تنه به پا خواست تا مرزهای فرهنگ ایران را از دستیازی دیوان ایران ستیز مانند آخوندهای فرمانروای بر ایران امروز پاس بدارد و از تاراج داده‌های فرهنگ ایران شهری و زبان پارسی و آیین ورجاوند بنیاد نیاکان خود جلو گیرد. مسلمانان بیابانگردی بی فرهنگ به یارمندی شماری از ایرانیان پشت به میهن کرده مانند سلمان پارسی که مغز و روان و اندیشه و دانش و توانش خود را به دیوان بیابان نشین جهادگر فروخته بودند، توانستند کران تا کران خاک خوب ایران را با خون فرزندان پاکسرشت این مرز پرگوهر رنگین کنند. با به راه انداختن آسیاب‌ها از خون جوانان دلیر این سرزمین اهورایی توانستند یکی در پی دیگری با زنان و دختران خوبچهر ایرانی تنامیزی کنند و فرزندان پدر ناشناخته بسیار بر جای بگذارند. همان فرزندانی که امروزه بی کمترین شرم دردناک خود را سید اولاد پیغمبر می شناسند، ولی با آن همه زشتکاری و پتیارگی نتوانستند چراغ فرهنگ ایران را از پرتو افشانی باز بدارند. با همه کوششی که به کار بردند نتوانستند ایرانی را وا بدارند که به زبان تازی سخن بگوید. اگرچه شمار بزرگی از ادبمندان و سخنپردازان ایرانی از روی کژاندیشی یا بی انگاری انبوهی از واژگان تازی را در گفتار و نوشتار خود روان کردند، ولی فردوسی بزرگ نبردی را آغازید و به خوان پیروزی رساند که امروزه پس از 1000 سال جوانان برومند ایران زمین با رویکرد به شاهنامه و برافراشتن درفش فرهنگ ایران به پا خواستند تا زبان شیرین و شکرین پارسی را از تاراج آخوندهای دیوخو که پس افتاده همون تازیان خونریز و بیابانگردند رهایی بخشند. من هم میگویم پیروز و خجسته باد کارشان. سخن امروز را افشین گرامی با سرودی از یار بسیار گرانمایه‌ام جاویدنام مسعود سپند می آغازم. این سرباز دلاور میهن اهورایی که سخن پرداز بسیار خوشپرداز و دوست بسیار گرانمایه‌ای بود، این سروده را در سال 2009 سرود. روز شنبه 26 فوریه 2022 دور از خاک میهن در کالیفرنیا چشم از جهان فرو بست. یادش گرامی، به نامش در کارنامه ایران جاودانه باد. میگوید باز ملای پلید و شیاد، آیت ظلم و تباهی و فساد، مظهر ریب و ریا و بیداد، پای در کوچه کشتار نهاد. اهرمن ننگت باد. شیخ بیچاره چه بی تدبیری، با همه خلق جهان درگیری. جان شیرین جوان میگیری، میزنی تیشه به فرق فرهاد. اهرمن ننگت باد. باغ در دست تو ناپاک افتاد، سر پای خس و خاشاک افتاد. غنچه پرپر شد و بر خاک افتاد، میچکد خون ز گلوی فریاد. اهرمن ننگت باد. ای که در کار ولایت لنگی، سر به سر نام نداری ننگی. با خداوند خرد می جنگی، بشکند این کمر استبداد. اهرمن ننگت باد. اهرمن
سرو روان را کشتی، خیزش تیز یلان را کشتی، شور سهراب جوان را کشتی. مادرش از ته دل میزد داد، اهرمن ننگت باد. اهرمن این هیجان میبینی؟ خیزش نسل جوان میبینی؟ نعری شیر زنان میبینی؟ این ندا بود که آوا سر داد، اهرمن ننگت باد. گوش کن، گوش، صدا میپیچد. این صدا در همه جا میپیچد، میرود پای خدا میپیچد. دختر ملت ایران جان داد، اهرمن ننگت باد. اهرمن قلب سیاهی داری، نفرت انگیز نگاهی داری، آدمی خوار سپاهی داری، دیر یا زود دهندت برباد، اهرمن ننگت باد. خب برگردیم در پی این سروده بسیار بسیار شورانگیز به داستان سیاوش. داستان سیاوش را تا به آنجا پی گرفتیم که افراسیاب برادر بدسرشت و دیوخوی خودش گرسیوز را به بارگاه سیاوش فرستاد تا پیام مهر او را به سیاوش و فرنگیس دخترش برساند. گرسیوز با دیدن آن همه شکوه و زیبایی که برآیند خرد و اندیشه و کار و کوشش سیاوش بود، به جای اینکه لبخند شادمانی بر چهره آورد، دل و مغز گرسیوز آمد به جوش، دگرگونه تر شد به آیین و هوش. به دل گفت سالی چنین بگذرد، سیاوش کسی را به کس نشمرد. همش پادشاهی است، هم تاج و گاه، همش گنج و هم دانش و هم سپاه. تا اینجا را با هم خوانده بودیم، اکنون میپردازیم به دنباله داستان. نهان دل خویش پیدا نکرد، همی بود پیچان و رخساره زرد. سیاهی اندیشه و بینش خود را از سیاوش پنهان داشت، به روی نیاورد. بدو گفت برخوردی از رنج خویش، همه سال شادان دل از گنج خویش. ببینید، با همه درد و رنجی که دیوان رشک و آز بر او چیره گردانده اند، رخسار دگرگونه نشان میدهد و سخنان چرب بر زبان میآورد. نهادند در کاخ زرین دو تخت، نشستند شادان دل و نیکبخت. نوازنده رود با میگسار، بیامد بر تخت گوهرنگار. میگسار یعنی ساغرانداز، چمانی، پیاله گردان، به گفته تازیگویان ساقی. و رود گونه ساز زهی است. خوب است بدانیم که خاستگاه بسیاری از سازها، چه سازهای زهی، چه سازهای بادی یا سازهای کوبه‌ای، ایران زمین بوده است. از آن میان گیتار و چنگ که برخی این دو ساز را از اروپا می‌دانند، ولی هم گیتار و هم چنگ از ساخته های ایرانی است، از سازهای ایرانی هست. از ایران رفتن به اروپا. این گیتار که آن را میگویند اسپانیش گیتار، گیتار اسپانیایی، نخیر، این گیتار ایرانی است و از راه بندر عباس رفته است به اسپانیا. این را شاید در یکی از نشست‌ها با افشین گرامی به این گونه نکته ها بپردازیم. چو خورشید تابنده بگشاد راز، به هر جای بنمود چهر از فراز. ببینید، این گونه سخن پردازی ویژه فردوسی است. یک بار دیگر این رج را با هم نگاه بکنیم. چو خورشید تابنده بگشاد راز، به هر جای بنمود چهر از فراز. تنها فردوسی است که این گونه نگارگری می کند با واژگان. هیچ نگارگری چیره دستی نمیتواند تابلوی زیباتر از آنچه که فردوسی با واژگان خود میآفریند بنگارد. خورشید زرافشان با دشنه فروغ پرده رازوارگی های شب را درید و از فراز آسمان بر کران تا کران گیتی رخ نشاند. به همین زیبایی، با همین واژگان. سیاوش ز ایوان به میدان گذشت،
به بازی همی گرد میدان بگشت. چو گرسیوز آمد بینداخت گوی، سپهبد پس گوی بنهاد روی. چو او گوی در زخم چوگان گرفت، هماورد او خاک میدان گرفت. هماورد یعنی همباز، همزور، همنبرد، همبازی. ز چوگان او گوی شد ناپدید، تو گفتی سپهرش همی برکشید. زور بازوی سیاوش و کوبه چوگان او گوی را آنچنان فراز برد که از دیدها گم شد، ناپدید شد. انگاری سپهر او را در دل خود فرو کشید. دگر ره چو در روی میدان فتاد، رسید اندران مهتر کینژاد. دگر باره در زخم چوگان فکند، تو گفتی ز تن جان ترکان بکند. همین که گوی از آسمان بر زمین نشست، سیاوش بار دیگر خود را به آن رساند و چنان زخمی بر آن کوبید که انگاری جان ترکان از تنشان به در رفت. چرا در اینجا دوباره سخن از ترکان به میان می رود؟ برای اینکه بازی میان گروه ایرانیان به سرپرستی سیاوش و گروه تورانیان به سرپرستی گرسیوز است. ولی همون گونه که بارها گفتم، ترک نامیدن تورانیان درست نیست. تورانیان عموزادگان ما هستند، ترک نیستند. چو گردان به میدان نهادند روی، ز ترکان به تندی ببردند گوی. سیاوش از ایرانیان شاد شد، به سان یکی سرو آزاد شد. این برنامه یا عنوان سرو آزاد و سرو آزاده را فردوسی بزرگ به دستاویزهای گوناگون برای سیاوش به کار میبرد. بارها و بارها او را سرو آزاد یا سرو آزاده مینامد که نشان دهنده مهر ویژه فردوسی است به سیاوش. چون این گفت با لشکر نامجوی، که میدان شما را و چوگان و گوی. یعنی بفرمایید اکنون گوی و میدان از آن شماست. من اگر گهگاه روی برخی از واژه ها میدرنگم و میکوشم تا آن واژه را اندکی باز کنم، پوزش میخواهم از فرزانگان گرانمایه‌ای که با ما همراهند. ولی آماج من بیشتر رویکرد من با جوانانی است که تازه به میدان آمدن و شاید با این رازوارگی های سخن آشنایی بسنده ندارند. از این رو پوزش من را بپذیرید اگر ناگزیر میشوند که برخی از واژگان را بشکافیم. سوی گوی گردان و گنداوران، برانگیختند اسب از هر کران. گردان یعنی پهلوانان، دلاوران، و گنداوران یعنی دلیران، نیرومندان، رزمندگان. به تندی دو لشکر همی تاختند، که جا بر گرو گوی می باختند. ببینید یک بار دیگر بخوانیم با هم. به تندی دو لشکر همی تاختند، که جا بر گرو گوی می باختند. که جا یعنی زیرا که، بر گرو گوی می باختند یعنی شرط بندی کرده بودند، برای هیچ بازی نمی کردند. حالا شرط بندی کرده بودند سر یک شام یا سر یک بادنوشی یا بر سر هر چیزی، ولی شرط بسته بودند. خب این شرط بندی بازی را اندکی جدی‌تر می کرد. بفرمود تا تخت زرین نهند، به میدان پرخاش ژوبین نهند. ژوپین یا ژوبین که هر دو گویش درست است، نیزه کوتاهی بود که در میدان نبرد به سوی دشمن پرتاب می‌کرد. در پی هنرنمایی‌های شگفت‌انگیز سیاوش بازی چوگان را کنار می‌گذارند و بازی دیگری می‌آغازند که پرتاب نیزه است، نیزه‌های کوتاه. دو مهتر نشستند بر تخت زر. دو مهتر سیاوش و گرسیوز نشستند بر تخت زر، بدان تا که را برفرازد گهر. برفرازیدن گهر یعنی پیشدستی و سربلندی یافتن نژاد و تبار. در اینجا میتوان گفت همان هنر و توانش است یا استعداد. نشستند تا
هنرنمایی های گردان خود را تماشا کنند. سواران به میدان به کردار گرد به ژوپین گرفتند ننگ و نبرد یا جنگ و نبرد. در بخشی از نسخه ها آوردن جنگ و نبرد، در برخی ننگ و نبرد. ننگ و نبرد را میتوان گفت همان است که امروزه میگوییم برد و باخت. به یک جای گردان برانگیختند، ز توران و ایران برآمیختند. بدو گفت گرسیوز شهریار، هنرمند و از خسروان یادگار. هنر بر گهر نیز کرده گذر، سزد گر نمایی به ترکان هنر. به شمشیر تیز و به تیر و کمان، هنرها پدیدار کن یک زمان. با شناختی که از اندیشه و گفتار و کردار گرسیوز داریم، با آسانی میتوانیم دریابیم که آماج او از این درخواست گرامی داشت سیاوش نیست. آزمودن زور بازو و هنر رزماوری اوست. میخواهد بداند که سیاوش چند مرده میدانست. به بر زد سیاوش بدان کار دست، سیاوش هم پذیرفت. به زین اندر آمد ز تخت نشست. از تختی که نشسته بود، تخت زرین، پایین آمد، سوار بر زین اسب شد. درخواست گرسیوز را پذیرفت. زره را به هم بر ببستند پنج. زره را به هم بر ببستند پنج، یعنی زره را 5 لایه کردند که از یک زره تن رسیدی برنج. زره را 5 لایه کردند و به تن بستند، چرا که ژوبین میتواند به نیروی دست پهلوان از یک لایه بگذرد و آسیب‌های سنگین بر تن پهلوان بزند. پس سیاوش فرمود که زره را 5 لایه کنند و به کناری بگذارند. نهادند بر سوی آوردگاه. آن زره را در یک سوی آوردگاه، آوردگاه یعنی میدان نبرد، در اینجا میدان بازی است. اون زره 5 لایه را، زره میدانید اون جامه‌ای است بافته شده از چنبرهای آهنین که به تن میپوشند به هنگام نبرد. این زره را فرمود 5 لایه کنند و کناری گذاشته شد. نهادند بر سوی آوردگاه، نگهشان بروبر ز هر سو سپاه. یعنی از هر دو سوی بازی، هم دلاوران ایرانی و هم دلاوران تورانی نگاه میکنن کار سیاوش را. زره 5 لایه را در گوشه از میدان نبرد گذاشتند و سپاهیان از هر دو سو آن زره 5 لایه و رفتار سیاوش را زیر نظر گرفتند که سیاوش میخواهد با این زره چه کند. سیاوش یکی نیزه شاهوار که جا داشتی از پدر یادگار. نیزه‌ای که از پدر داشت که در جنگ مازندران داشتی، به نخچیر بر شیر بگذاشتی. نیزه‌ای که پدرش در جنگ مازندران به همراه داشت را به دست گرفت و به میدان درآمد. به آوردگه رفت نیزه به دست. آوردگه یا آوردگاه همون میدان نبرد است یا میدان بازی در اینجا. به آوردگه رفت نیزه به دست، دگام را بپیچید چون پیل مست. بزد نیزه و برگرفت آن زره، زره را نماند ایچ بند و گره. نیزه با نیروی آنچنان بر زره 5 لایه فرود آمد که بند از بندش کشید و پاره پاره شد. شما نگاه کنید، اگر چنین زرهی بر تن یک رزماور بود، با این کوبه‌ای که، با این نیرویی که نیزه سیاوش بر اون زره آمد، پیکر آن پهلوان چه میشد؟ از آورد نیز برآورد راست، زره را بینداخت زان سو که خواست. آورد همان نبرد. سواران و گرسیوز دامساز برفتند با نیزه های دراز. فراوان بگشتند گرد زره، ز میدان نبر شد زره یک گره. گرسیوز و سواران او به جای ژوپین که نیزه کوتاهی است
با نیزه های بلند بر آن زره 5 لایه تاختند، ولی هرچه بر آن زدند نتوانستند گرهی از آن را بگسلند. با نیزه های بلند نتوانستند گرهی از آن را بگشایند یا بگسلند. سیاوش با نیزه کوتاه که از دور پرتاب کرد زره 5 لایه را از هم پاره پاره کرد. سیاوش سپر خواست گیلی 4، 2 چوبین دگر زاهن آبدار. این بار 4 سپر میخواهد سیاوش، 2 سپر ساخته شده از چوب و 2 سپر آهنین. کمان خواست با تیرهای خدنگ، 6 اندر میان زد 3 چوبه به چنگ. تیر خدنگ تیری بود که از چوب بسیار سخت از درختی به نام خدنگ می ساختند. زین هم ساخته می شد از این چوب، هم زین خدنگ هم تیر خدنگ. از این چوبی است که البته بیشتر در هند میروید این درخت، ولی چوب بسیار بسیار سختی دارد. یکی در کمان راند و بفشارد ران. ران فشردن یعنی نشانی است که میدهد سوار به اسب که اسب باید با شتاب بیشتری بدود. یکی در کمان راند بفشارد ران، نگرگر بگردش سپاهی گران. نگرگر نه نظاره‌گر، در برخی از نسخه ها آوردن نظاره بگردش سپاهی گران، ولی آنچه که فردوسی گفته است نگرگر بگردش سپاهی گران. نگرگر یعنی تماشاچی، نگاه کننده، همان نظاره یا نظاره کنندگان. فارسی گویان میگویند نظاره، ما ایرانیان میگوییم نگهگر یا نگرگر. بر آن 4 چوبین و زاهن سپر، گذر کرد پیکان آن ناور. تیری که سیاوش بینداخت از 4 سپر چوبین و 2 سپر آهنین گذشت و شگفتی همگان را برانگیخت. چرا اینها را میگوید؟ به این ریزکاری ها میپردازد فردوسی بزرگ. میخواهد که انگیزه رشک دیو رشک که در دل گرسیوس پدید آورد، میخواهد این رو نشان بده. رشک ورزیدن ها، حسادت کردن ها. بزد هم بر آن گونه 10 چوبه تیر، بر او آفرین کرد برنا و پیر. از آنها یکی بیگزاره نماند، بر او هر کسی نام یزدان بخواند. بدو گفت گرسیوس ای شهریار، به ایران و توران تو را نیست یار. یار در اینجا به چم دوست نیست، نمیگوید تو در ایران و توران دوستی نداری. یار در اینجا هماورد و همرزم است. میگوید تو را در ایران و توران هماوردی نیست، تو تکدانی. بیا تا من و تو به آوردگاه، بتازیم هر دو به پیش سپاه. اکنون که تو تکدانی هستی در میان همه رزماوران ایران و توران، پس بیا من و تو با هم بازی کنیم، با من و تو با هم برسیم. بتازیم هر دو به پیش سپاه، بگیریم هر دو دوال کمر، به کردار جنگی 2 پرخاشخر. درست مانند 2 سرباز رزمنده، 2 دشمن دوال یکدیگر بگیریم. دوال تسمه چرمی یا کمربند است و پرخاشخر یعنی رزمآزما، جنگجو، ستیزجو. گرسیوس سیاوش را به کشتی با خود فرا می‌خواند. میگوید که اکنون که چنین است، اکنون که تو تکدانی هستی در میان همه رزمندگان ایران و توران، پس بیا من و تو با هم در این میدان کشتی بگیریم. چرا؟ چون گرسیوس خودش را یکی از پهلوانان بزرگ توران می‌داند و چنین می‌باورد که می‌تواند دوال همون تسمه چرمی کمر سیاوش را بگیرد و او را بر زمین بکوبد. ز ترکان مرا نیست همتا کسی، چو اسبم نبینی ز اسبان بسی. و از ایران سپه نیست همتای تو، هماورد تو گر به بالای تو. در سپاه توران کسی تاب پایداری در برابر مرا ندارد.
اسب من هم در میان اسبهای توران زمین تکدانه و بی همتاست. تو هم در میان رزمندگان ایرانی از همه سرتری و اسب تو نیز تکدانه و بی همتاست. پس برازنده است که من و تو به نام یا نمایندگان ایران و توران با هم برسمیم. گریدون که بردارمت من ز زین، تو را ناگهان برزنم بر زمین. چنان دان که از تو دلاورترم، به مردی و نیرو ز تو برترم. اگر تو مرا برنهی بر زمین، نگردم به جا این که جویند کین. در سخن گرچیوز نکته بسیار نازکی نهفته است. میگوید اگر من تو را بر زمین بزنم، تو باید بپذیری که من از تو به مردی و نیرو برترم. ولی اگر تو مرا از اسب برداری و بر زمینم بنهی، من از میدان نبرد روی برخواهم داشت. آن نکته پنهان در این سخن زدن و نهادن است. خواهش میکنم شما جوانان این نکته ها را اندکی ژرف نگری کنید. میگوید اگر من تو را بر زمین بزنم، اگر من تو را بر زمین زدم و اگر تو مرا بر زمین نهادی، نکته بسیار باریک است و شایان درنگیدن. زدن و نهادن همسنگ نیستند. در زدن رنگ و بویی از خشونت هست و در نهادن نرم رفتاری و گرامی داشت. اون ارجی که باید به سیاوش بگذارد نمیگذارد. سیاوش بدو گفت کین خود مگوی، که تو مهتری شیر پرخاشجو. همان اسب تو شاه اسب من است، کلاه تو آذرگشسپ من است. آذرگشسپ نام یکی از گرامی ترین آتشکده های در روزگار ساسانیان است. سیاوش در اینجا این آذرگشسپ را به نشان گرامی داشت و ارجگذاری گرچیوز به کار میبرد. جز از تو ز توران یکی برکسیم. میگوید آقا تو اسب تو پادشاه اسب منه، خود تو نزد من درست مانند آتشکده آذرگشسپ هستی. من چگونه میتوانم، چگونه یارای این دارم که با تو بستیزم، با تو کشتی بگیرم؟ نه، این کار نمی کنم. ولی تو کار دیگری بکن. جز از تو یکی برکشید، به جز خودت یکی دیگر از پهلوانان رو برکشید. ببینید گرامی میدارد برادر پادشاه رو، گرامی میدارد کسی به سن بزرگتر از خودش رو، گرامی میدارد عموی همسرش رو. بگوید من این کار نمی کنم، هرگز این گستاخی نخواهم کرد که با تو کشتی بگیرم. ولی برای اینکه این بازی را، این سرگرمی را پی بگیریم، یکی از پهلوانان سپاه خودت رو برکشین، من با او کشتی خواهم کرد. جز از تو ز توران یکی برکشین، که با من بگردد نه از راه کین. دشمنی در کار نیست، میخوایم بازی کنیم، سرگرم بشویم. بدو گفت گرچیوز ای نامجوی، ز بازی زیانی نیاید برو. گرچیوز میگوید ما که نمیخواهیم برزمیم، میخواهیم بازی کنیم. میخواهد حتما خودش با سیاوش کشتی بگیرد. چرا؟ چون میداند که سیاوش در هماوردی با او همه نیروی خود را به کار نخواهد برد. ولی سیاوش که پرورده رستم است نمیپذیرد و نشان میدهد که در بازی هم نمیتوانم وارون ادب کاری انجام بدم. ادب دست و پای مرا بسته است. من با تو بازی نخواهم کرد، با تو کشتی نخواهم گرفت. تو بزرگی، شایسته است که من تو را عرض بدهم. از این رو هرگز چنین نمی کنم. سیاوش بدو گفت که این رای نیست، مرا با نبرد تو خود پای نیست. نبرد دو تن جنگ میدان بود، پر از خشم اگر چهر خندان بود. اگر در اینجا یعنی اگرچه. میگوید به هر روی اگرچه روی خندان است، ولی به هر روی
نبرد است میان دو پهلوان. من این کار نمی کنم، با تو در نبرد نیستم. ز گیتی برادر تو ای شاه را، همی زیر سم آوری ماه را. تو برادر پادشاهی، پایگاه تو آنچنان والاست که انگاری ماه را در زیر سم اسب خود داری. من هرگز این گستاخی نخواهم کرد که با تو کشتی بگیرم. کنم هرچه گویی به فرمان تو، از این نشکنم رای و پیمان تو. ز یاران یکی شیر جنگی بخوان، بر این تیز تک بارگی برنشان. تیز تک یعنی تندرو، تیز دو، و بارگی یعنی اسب. گریدون که رایت نبرد من است، سر سرکشان زیر گرد من است. سر سرکشان زیر گرد من است یعنی سر سرکشان زیر پای من است. اگر میخواهی هنرهای رزمی مرا بشناسی، من همیشه سر سرکشان را زیر پای خود دارم. نگران نباش. بکوشم که ننگی نگردم به کار، به نزدیک آن نامور شهریار. کاری نخواهم کرد که شرمنده مهر افراسیاب باشم. بخندید گرسیوز نامجوی، همانا خوش آمد گفتار او. به ترکان چنین گفت که ای سرکشان، که خواهد که گردد به گیتی نشان. کدام یک از شما آمادید در نبرد تن به تن با این پهلوان نام خود را در میان نامهای بزرگ برافرازید. یکی با سیاوش نبرد آورد، سر سرکشان زیر گرد آورد. نیوشنده بودند با لب گره، به پاسخ نیامد گروی زره. ببخشید، به پاسخ بیامد گروی زره. نیوشنده یعنی شنونده. نیوشنده بودند و با لب گره یعنی میشنیدند ولی لب به سخن نمیگشودند. گرویزره که گرویزره هم گفته می شود، نام یکی از پهلوانان نامدار سپاه توران و از خویشان نزدیک افراسیاب است. یکی از پهلوانان بزرگ نام در سپاه توران. در پی فراخوان گرسیوز، گرویزره یا گرویزره آب میدان میگذارد، میگوید منم گفت شایسته کار کرد. اگر نیست او را کسی هم نبرد، اگر کسی در این میدان هم نبرد و او نیست، من هستم. من با سیاوش کشتی میگیرم. سیاوش گفت گرویزره، برو پرزچین کرد و رخ پرگره. برو یا برو همان ابروست. سیاوش با دیدن گرویزره ابرو در هم کشید و ناخرسندی خود را نشان داد، چرا که گرویزره را همتای خود نمیدید. او را همتای خود برای چنین نبردی نمیداند. چشم به راه پهلوانی نیرومندتر از گرویزره بود. بدو گفت گرسیوز ای نامدار، ز ترکان لشکر ورا نیست یار. هنگامی که سیاوش ناخرسندی خود را نشان میدهد، گرسیوز میگوید این در میان ترکان کسی هماورد ندارد، حریف ندارد. سیاوش بدو گفت کز تو گذشت، نبرد دلیران مرا خوار گشت. کز تو گذشت یعنی گذشته از تو، به جز تو نبرد تن به تن با این رزمندگان که من میبینم برازنده بالای بلند من نیست. چون این نبردی با چنین کسانی نشان خاری من خواهد بود. من چرا باید با ناتوانان برزمم، با کسی که ناتوان است؟ از ایشان دو یل باید آراسته، یکی بسنده نیست. این پهلوان تو بسنده نیست. یکی به میدان نبرد مرا خواسته، یعنی از ایشان دو یل باید آراسته، به میدان نبرد مرا خواسته. دو تن باید خود را برای نبرد با من آماده سازم. یک تن مایه سرافکندگی من است.
یکی نامور بود نامش دمور، که همتا نبودش به توران به زور. چو بشنید گفت سیاوش چو دود، بیامد نبردش بسیجید زود. بسیجید یعنی آماده شد، خود را آماده نبرد با سیاوش کرد. برفتند پیچان دمور و گروی، سیاوش به آورد بنهاد روی. خب از آن سو 2 تن آمدن، دموی و گروی، از این سو سیاوش. به بند میان گروی زره، فرو برد چنگال و برزد گره. چنگالش رو فرو کرد در میان بند گروی زره، یعنی کمربند گروی زره. زین برگرفتش به میدان فکند، نیازش نیامد به گرز و کمند. یک دست انداخت او را از اسب بلند کرد، کوبیدش بر زمین. از آن پس بپیچید سوی دمور، گرفتش بر و گردن او به زور. چنان خارش از پشت زین برگرفت، که ماندند لشکر از او در شگفت. گردن و یالش رو گرفت، از روی اسب بلندش کرد، در زیر بغل خود گذاشت. خار در اینجا یعنی آسان. این که میگوید چنان خارش از پشت زین برگرفت، نه اینکه با خاری او را گرفت، نه، با آسانی، آنچنان او را آسان از روی زمین از روی زین برگرفت، که ماندند لشکر از او در شگفت. با آسانی از روی زین او را برگرفت و بر زمین زد، که پهلوانان شگفت زده بر جای خود خشکیدند که مگر می شود به همین آسانی. چنان پیش گرسیوز آورد خش، تو گفتی یکی مرغ دارد زیر کش. انگاری که خوش یا خش در اینجا یعنی آسان، نرم. زیر کش یعنی زیر بغل. دمور را با چنان سبکی و خوشی و نرمی و آرامی نزد گرسیوز ببرد که انگاری یک مرغ در زیر بغل دارد، نه یک پهلوان سنگین وزن. فرود آمد از باره بفشارد دست، پر از خنده بر تخت زرین نشست. برآشفت گرسیوز از کار اوی. گرسیوز به راستی در درونش آتشی است که می‌بیند 2 تن از پهلوانان او را اینگونه به خواری از روی زمین برداشت، یکی را بر زمین کوبید، دیگری را انگاری که مرغی در زیر بغل گذاشت، آمد در کنار او. غمی شد دلش زرد رخسار او. غمی شد دلش زرد رخسار او. دلش پرغم، چهره‌اش زرد. از آن تخت زرین به ایوان شدند، تو گفتی که بر اوج کیوان شدند. نشستند 1 هفته بانای و رود، می و ناز و رامشگران و سود. به 8م برفتن گرفتند ساز. روز 8م آهنگ رفتن گرفتن که بروند. بزرگان و گرسیوز سرفراز گرفتند ساز، یعنی آماده رفتن شدند. ساز و برگ رهسپاری فراهم آوردند. یکی نامه بنوشت نزدیک شاه، پر از لابه و پرسش نیکخواه. از آن پس مرو را بسی داده داد، برفتند از آن شهر آباد شاد. داده در اینجا یعنی ارمغان و پیشکشی. در برخی از نسخه ها آوردند هدیه، که بیگمان از کژرفتاری های نسخه نویسان است. سیاوش گرسیوز و همراهان او را با ارمغان ها و پیشکشی های بسیار به گرمی راهی می کنند و نامه مهرامیزی که به افراسیاب نوشته بود را به دست گرسیوز می سپارند. فراوان بگفتند با یکدیگر از آن پرهنر شاه و آن بوم و بر. همراهان گرسیوز که همگی از بلند پایگان توران زمین و از خیشان و نزدیکان افراسیاب بودند، در میانه راه که دارن میروند به سوی خانه خود، یک ریز از دانش و توانش و هنرهای رزم و بزم و کشورداری سیاوش سخن راندند. خب ناگفته پیداست، پر پیداست که این گونه خوش آمدگویی ها درباره سیاوش
هنگامی که به گوش گرسیوس میرسد، گرسیوس پچ پچ این رزماوران خود را میشنود، آتش خشم و رشک ورزی او 100 چندان میشود. همانندی این خوشامدگویی و دلباختگی سپاهیان توران از سیاوش را با دلباختگی سپاهیان سلم و تور با ایرج در نشست آینده به بررسی خواهیم نشست. پس خواهش میکنم این نکته را به یاد بسپارید. نکته‌ای که میبینیم در اینجا، سپاهیان توران در راه بازگشت به توران زمین، همه سپاهیان دلباخته سیاوشند، همه او را می‌ستایند، با یکدیگر در گفتگو بالای بلندش را می‌ستایند، هنرش را می‌ستایند، آیین‌های مهمان نوازی، گشاده دستی، فراخ دستی، همه را می‌ستایند و گرسیوس همه را می‌شنود و آتش خشم و کینه در دلش زبانه می‌کشد. در راه بازگشت به خانه فراوان بگفتند با یکدیگر از آن پرهنر شاه و آن بوم و بر. چون این گفت گرسیوز کینه جوی که ما را ز ایران بد آمد برو. یکی مرد را شاه از ایران بخواند که از ننگ ما را به خون در نشاند. در اینجا از کار افراسیاب پادشاه توران خورده میگیرد که چرا سیاوش را به ماندگاری در توران زمین فرا خواند، کسی که اکنون با نشان دادن دانش و توانش و هنرهای رزم و بزم مایه سرافکندگی بزرگان توران شده است. در اینجا یک بار دیگر واژه ننگ آمده که بیگمان همان شکست یا باختن است، نه با آنچه که امروزه در گفتار و نوشتار خود به کار میبریم. دو شیر ژیان چون دمور و گروی که بودند گردان پرخاش جوی، چون این زار و بیچاره گشتم دوحال به چنگان ناپاک دل یک سوار. ببینید آتش خشم و کینه گرسیوس از سیاوش آنچنان در دلش زبانه میکشد که بیشرمانه این سرو آزاده را تنها به گناه جوانمردی و رادی و دلیری و زورمندی او را ناپاک دل میگوید. سرانجام از این بگذراند سخن، نه سر بینم این کار او را نه بن. چون این تا به درگاه افراسیاب برفت و نکرد هیچ آرام و خواب. در برخی از نسخه ها آوردند نرفت اندران جوی جز تیر آب. با بیگمانی نمیتوان گفت کدام یک از فردوسی و کدام یک کار نسخه نویسان است. هر دو شایان پذیرشند. چه جز آب تیره در جوی او روان نشده باشد و چه در سراسر راه آرام و خواب از دست داده باشد، با همین دلچرکینی و با همین گونه سخنان کینه توزانه درباره سیاوش و خردگیری از کار افراسیاب در فراخواندن او به ماندگاری در توران زمین به دربار افراسیاب میرسد. چون از دیک سالار توران سپاه رسیدند و هر گونه پرسید شاه، فراوان سخن گفت و نامه بداد. گزارشی داد و نامه سیاوش را هم داد به افراسیاب. بخواند و بخندید و زو گشت شاد. افراسیاب نامه سیاوش را بخواند و بخندید و زو گشت شاد. نگه کرد گرسیوز کینه‌دار، بدان تازه رخساری شهریار همی بود یک دل پر از کین و درد، بدانگه که خورشید شد لاژورد. لاژورد شدن خورشید نشان فرو نشستن خورشید و آغاز شامگاه است. همه شب بپیچید تا روز پاک، همی بود چون مار غلطان به خاک. سر مرد از کین نیامد به خواب، بیامد به نزدیک افراسیاب. ز بیگانه پردخته کردند جای، نشستند و گفتند هر گونه رای. پردخته کردند یعنی خلوت کردند. بدو گفت گرسیوز ای شهریار، سیاوش از آن شد که دیدی تو پار.
سیاوش از آن شد که دیدی تو پار. شد یعنی گذشت، تمام شد. سیاوش نه آن سیاوشی است که تو پارسال شناختی، او یک سیاوش دیگر و در راستای دیگری است، راستایی که به نابودی تاج و تخت توران زمین میرسد. فرستاده آمد ز کاووس شاه، ببینید چه دروغ‌هایی میگوید. فرستاده آمد ز کاووس شاه، نهانی به نزدیک او چندگاه. پیاپی پیک میآید از ایران، از کاووس شاه پیام میآورد برای افراسیاب، برای سیاوش. فرستاده آمد ز کاووس شاه، نهانی به نزدیک او چندگاه. ز روم و ز چین نیزش آمد پیام، از روم، از اروپا و از چین هم پیام میآید برای او. همین یاد کاووس گیرد به جام. خب ما میدانیم که دروغ میگوید، به همان آسانی که آخوندها دروغ میگوید. ببینید همیهنانم در سراسر تاریخ ننگین شیعه‌گری یک آخوند راستگفتار نمیتوان یافت. انگاری که تخم این دیوزادگان اهرمنخو را با ننگ و دروغ و ناراستی کاشتند. این سخن راست، یک سخن راست از آنها نمیتوان شنید که بگیم این یک سخن راست. گرسیوس از جنس همین آخوندهاست، گرسیوس از جنس خامنه‌ای است، از جنس خمینی است. شما نگاه کنید به سخنان خمینی در گفتگو با خبرنگاران جهان در فرانسه و کردوکار ننگین او در ایران. هنگامی که به او گفتند حضرت آیت الله شما در فرانسه چنین و چنان گفتید، گفت خطئه کردم، به همین آسانی خطئه کردم. هنگامی که به او گفته شد حضرت آیت الله چرخهای فناوری در کشور یکی در پی دیگری در حال از کار افتادن است، اقتصاد کشور رو به تباهی است، گفت اقتصاد مال خر است، ما که برای کاه و یونجه انقلاب نکردیم، ما برای اسلام عزیز انقلاب کردیم و دستاورد اسلام عزیزش جنگ 8 ساله ایران و عراق بود، پدید آمدن نیروی جهنمی داعش در جهان بود، کشتار بیش از 500,000 زن و مرد و کودک بیگناه در سوریه و آوارگی چند میلیون دیگر از مردم آن سرزمین بود، فروپویی سرزمین تاریخی و بسیار زیبای لبنان بود و آنچه که امروزه در غزه و سوریه و لبنان و ایران میگذرد دستاورد اسلام آلوده به ننگش، خشکیدن دریاچه ها و رودها و تالاب های ایران، نابودی جنگل های ایران، از دست رفتن سرمایه های کلان ایران و بدتر از همه آسیب سنگین و بازنهش ناپذیری بود که بر فرهنگ مردم ایران زده شد. نگاه کنید با منش ایرانی چه کردند این فرومایگان. در بینش ایرانی هیچ گناهی سنگینتر و ویرانگرتر از دروغ نیست. در گستری چنین بینشی است که شاهنشاه داریوش بزرگ در سنگنبشته تخت جمشید آرزو می کند که اهورامزدا کشورش را از سپاه دشمن، از خشکسالی و از دروغ دور بدارد. زرتشت بزرگ، این بزرگمرد تاریخ اندیشه، در سرود 32 یسنا با رویکرد به کسانی از جنس گرسیوز، خمینی، خامنه‌ای و آخوندهای دروغ پرداز ایرانسوز و توده‌ای‌های ننگین دامن که در دروغ پردازی هیچ کم از آخوند ندارند میگوید ای کژاندیشان، همه شما و همه آنهایی که با خیره سری شما را می ستایند دارای سرشتی زشت و نادرست و خودستا هستید و این کردار فریبکارانه است که شما را در 7 کشور به بدی زبان زد کرده است. بدینسان شما اندیشه مردم را چنان پریشان و آشفته کرده اید که بدترین کارها را انجام می دهند، به دوستی با کژاندیشان رو می کنند، از اندیشه نیک دوری می جویند و از خرد خداوندی و راستی و پاکی می گریزند. امروز نگاه کنید در کشور ما آیا نمونه های این سخن را نمی بینید؟ ای کژاندیشان، بدینسان شما با کردار بداندیشانه
و با اندیشه و گفتار و کردار زشت و نوید سروری به بدکاران مردم را فریب دادید و از آنها را از زندگانی خوب و شادمانه باز داشتید. از همان دست دروغ‌های ایران ویرانگری که خمینی به مردم ایران داد که آب و برق را مجانی می‌کنیم، اتوبوس را مجانی می‌کنیم، شما را به مقام انسانیت می‌رسانیم، و شگفتا که بیشینی مردم ایران که خرد خود را در بازار دین باوری در گذرگاه باد گذاشته بودند، این یاوه‌های خانمانسوز را از خمینی پذیرفتند و باور کردند. این که میگوید بدینسان شما اندیشه مردم را چنان پریشان و آشفته کردید که بدترین کارها را انجام میدهند، به دوستی با کژاندیشان رو میکنند، از اندیشه نیک دوری میجویند و از خرد خداوندی و راستی و پاکی میگریزند. شما نگاه کنید همیهنانم به کارهای شرم‌آور و دبنگانی که همیهنان خرد باخته ما در روزهای تاسوعا و عاشورا و راهپیمایی بسیار شرم‌آور اربعین انجام میدهند. اینها همه پیایند دروغند، دروغی که نمونهش رو در همین دروغ‌های گرسیوس میبینیم در شاهنامه. میخواهم نشان بدهم همیهنانم چرا از شاهنامه بیرون آمدم. میخواهم بگویم که ما هنوز هم در روزگار شاهنامه به سر میبریم. شاهنامه ما زنده است. ما هنوز در روزگار ضحاکی هستیم. دروغی که خمینی و خامنه‌ای و آخوندها به ما میگویند دنبالی همین گونه دروغ‌هایی است که گرسیوس گفت و آتش جنگ‌های خانمانسوز یعنی دو مردم پاک ایران و توران برپا شد. دریا خون به راه افتاد در پی همین دروغ که گرسیوس گفت. از خون جوانان پاکدل ایرانی و جوانان پاکدل توران زمین که آموزادگان یکدیگر بودند. میخواهم بگویم که شاهنامه زنده است. گمان نبرید که ما قصه و داستان میخوانیم. نه، ما داریم سرگذشت خود را میخوانیم. امروز بر او انجمن شد فراوان سپاه، بپیچید از او یک زمان جان شاه. انجمن شد سپاه یعنی سپاه بسیار پیرامون او گرد آمد. به دروغ میگوید گرسیوس به افراسیاب که سپاهیان بسیار فراهم کرده است، آماده رزم با توست. در زبان پارسی جایی که جویبارهای کوچک در دامنه کوه به هم میپیوند رو اینجا رو میگوییم انجمن یا انجمن. اینجا میگوید که سپاهیان بیشمار در گرد او انجمن شدند، یعنی اندک آمدند، گرد آمدند، در یک جا شدند انجمن. اگر تور را دل نگشتی دوژم، زگیتی به ایرج نکردی ستم. در اینجا میزند به صحرای کربلا در سیوس. به پدافند از کار زشت تور پسر فریدون و نیای بزرگ خود و افراسیاب میپردازد و میگوید اگر تور پسر نیانی فریدون دست به خون برادر یازید و ایرج را کشت، گناهش به گردن خود ایرج بود که نگاه مهر سپاهیان را به سوی خود کشید و زمینی روان پریشی تور را فراهم ساخت. اکنون سیاوش نیست همان کار میکنه، کار ایرج میکنه. من در نشست آینده به داستان ایرج نگاه خواهم کرد. همانندی بسیار شگفت‌انگیزی است یعنی این دو داستان ایرج و سیاوش. دو گوهر یکی آتش و دیگر آب، به دل یک ز دیگر گرفته شتاب. آتش و آب نشان دشمنی و ناسازگاری است. در اینجا نگاه به ناسازگاری میان دو سرزمین ایران و توران و یا ناسازگاری میان دو گوهر سیاوش و افراسیاب دارد. تو خواهی که بر خیره جفت آوری، تو خواهی که بر خیره جفت آوری، همی باد را در نهفت آوری. جفت آوردن یعنی دمساز ساختن،
یکی کردن و باد را در نهان آوردن یعنی در پی باد دویدن، آب در هاون کوبیدن و کار بیهوده کردن. میگوید همه رنج های تو بیهوده است. تو میکوشی که میان این دو ملت آشتی پدید بیاوری ولی در پی باد میدوی. نکن این کار. اگر کردمی بر تو این بد نهان، مرا زشت نامی بودی در جهان. اگر من پنهان میکردم این کارهای سیاوش رو، مرا زشت نامی بودی در جهان. دل شاه زان کار شد دردمند، پر از غم شد از روزگار نژند. بدو گفت بر من تو را مهر خون، بجنبید و شد مر تو را رهنمون. 3 روز اندر این کار رای آوریم، سخنهای بهتر به جای آوریم. چو این رای گردد خرد را درست، سر رشته آنگاه باید جست. میگوید شتاب نکنیم، 3 روز بنشینیم بیندیشیم، همپرسگی کنیم، ببینیم که چه باید کرد با سیاوش. چو 3 روز بگذشت افراسیاب، همی زد به اندیشه آتش به آب. آب بر آتش زدن نشان این است که در آن 3 روز افراسیاب در تنهایی خیش بسیار کوشید تا مگر این آتش بدبینی را با آب خرد در دل خود فرو بنشاند. 4م یعنی روز 4م چو گرسیوز آمد به در، کله بر سر و تنگ بسته کمر، سپهدار توران ورا پیش خواند، ز کار سیاوش فراوان براند. برخی از نسخه ها در همه جا به جای توران آوردند ترکان. این نکته پرسشی بسیار اندیشه انگیز در ذهن خواننده پدید بیاورد که فردوسی کدام یک از این 2 نام را به کار برده است، توران یا ترکان. با شناختی که من از فردوسی دارم هرگز نمیتوانم بباورم که فردوسی تورانیان را ترک گفته باشد. ترک نامیدن تورانیان بیگمان کار نسخه نویسان کم دانش است، وگرنه چگونه میتوان پذیرفت که فردوسی بزرگ نوادگان فریدون را که خود از تخمه جمشید بود آنها را ترک نامیده باشد؟ آیا فردوسی نمیدانست که ترکان نام تباری است که در ترکستان به سر میبرند؟ آیا نمیدانست که تاتارها و مغولها از آن تبارند؟ آیا نمیدانست که تور و سلم و ایرج هر 3 پسران فریدون بودند از 2 خواهر جمشید یا 2 دختران جمشید؟ پس چگونه میتوان پذیرفت که فردوسی که درفشدار زبان پارسی و فرهنگ ایران شهری است تورانیان را ترک پنداشته باشد؟ من بی کمترین دودلی میتوانم بگویم که ترک نامیدن تورانیان کار نسخه نویسان کم دانش بوده است. بدو گفت که یادگار پشنگ، چه دارم بگیتی جز از تو به چنگ. پشنگ نام نوه تور، نبیره فریدون و پدر افراسیاب و گرسیوس است. افراسیاب با بخشیدن چنین برنامه به گرسیوس او را گرامی می‌دارد. همه رازها بر تو باید گشاد، به ژرفی ببین تا چه آید یاد. از آن خواب بد شد دل من غمی، به مغز اندر آورد لختی کمی. نبستم به جنگ سیاوش میان، از او نیز ما را نیامد زیان. چو او تخت پرمایه پدرود کرد، خرد تار و مهر مرا پود کرد. این نمونه بسیار دلپذیر از شیوا سخنی و شیوه سخن پردازی بی همتای فردوسی است. ببینید تار رشته‌هایی در درازای یک بافته و پود رشته‌هایی در پهنای آن بافته است. فردوسی بارها از همکرد این 2 واژه در سرود خود سود برده است. مانند در جایی میگوید ز یزدان و از ما بر آن کس درود، که تارش خرد باشد و داد پود. کسی را درود میگوید که تار و پود سرشتش خرد و داد باشد. در اینجا
سیاوش را این گونه می ستاید که تارش خرد و پودش مهر است. افشین جان اگه پروانه بدهید دنباله سخن را بگذاریم برای نشست آینده. بله پدرم، سپاسگزارم. سپاسگزارم از این همانندیایی که شما میکنین بین شاهنامه دیروز و امروز و استفاده کردیم طبق معمول. تا ایداری بعد. بدرود. سپاس.